سلام بچه‌ها، خیلی خوش اومدید به ویدیو دیگه. این بار اومدم با یه دونه آموزش خفن، آموزش وارد شدن به ردد آنلاین. داشتم شانسی امتحان میکردم. این جایترین روششه. خب داشتم شانسی امتحان میکردم، گفتم صبح زود بیدار شدم، گفتم بیام یه امتحانی بکنم ببینم میاد نمیاد. اومدم تست کردم، دی ان اس رو تست کردم، اینترنت رو تست کردم، دیدم که وارد جی تی چیز میگم جی تی آنلاین انقدر گذاشت ردد آنلاین. وارد شدم، یه دو سه تا محله رفتم جلو، مچ میکینگش و ایناش هم اوکی بود. گفتم که بیام بذارم یه استفاده شما بکنید ببینید میاد براتون، نمیاد اگه نمیاد سوال بپرسید و فلان. خب این دی ان اسی که الان میذارم اینجا این پایین دی ان اسی که باید شما وارد بکنید. خب این دی ان اس رو وارد میکنید با اینترنت رایتل. من رفتم خب با ایرانسل هم امتحان کردم، ولی یکم قطعی داشت میومد. اگه دیدید با ایرانسل امتحان کردید نیومد، رایتل رو امتحان بکنید، چون که رایتل اصلا بدون قطعیه، سری میاره. خب بعد یه دونه نکته دیگه هست که این وقتی که میاد داخل قسمت استوری، یه استوری داره یه آنلاین داره، نکنم اومدم رو آنلاین سوشال کلاب میاره. راکستار مسیج این مربع مهمه. خب این که براتون بیاد، یعنی شما دیگه میتونید به زد رو بزنید داخل وارد رداد میشه، دیگه ارور و اینا نمیزنه. اینو میزنی وارد میشی. الان من میزنم وارد میشم، بعد دیگه اسکیپ نمیکنم، دیگه نگید اسکم و فلان، ویدیو دیگه کامل میذارم، بعد خودتون بزنید جلو دیگه تا تهش برید ببینید چی میشه. تانی داره لودینگ میکنه. حالا ما کنم یه اندازه بکنم یه ربع ساعت یه 10 دقیقه داخل لودینگه، بعدش وارد بازی میشه. باید کاراکتر انتخاب کردم، درست کردم. یه کاراکتر انتخاب میکنید، بعد پیش مرحله وارد شد. بعد یه پیش مرحله داره. پیش مرحله اگه بخوای میتونید، اگه بلد نباشی البته بیشترتون هم بلدید دیگه، اگه میخواد وارد بشید. پیش مرحله داره، مثلا بهت یاد میده چیکار باید بکنی، کجا باید بری، چه کپی درست بکنی. پیش مرحله رو میری، اگه هم نخوای کنسل میکنی، مستقیم میره داخل بازی، کمپو بهت نشون میده، لباساتو پوشی. بعد ماموریت داره. ماموریتش چجوریه؟ دیگه تک نفری نیست مثل جی تی آنلاین بزنی استارت کنی آن یور اون بزنی خودم بری. میزنی مربع رو نگه می‌داری، مچ میکینگ میکنه، یه پلیر پیدا میکنه، بعد یه پلیر بندازه تا مچ استارت بشه. همینش زیاد جالب نیست برام، چون من زدم مچ میکینگ کردم یه دو سه بار که زدم، تازه یه نفر افتاد باهام، بعدش همونم دی سی شد. حالا نمیدونم مشکل از اینترنت بود، یکم ضعیف بود، یا خود سرور راکستار اینطوریه، ولی احتمال زیاد به خاطر این آپدیت جدیدشه این مشکلی که برای وارد شدن بود پچ شده. یا آپدیت جدید که دادن، آپدیت ایونت زامبی فکر کنم، که یه ربات‌ها میان، یه رباتای مثلا بکنم. خلاص آره شد 80% الان وارد بازی میشه. آره همین دیگه. بعد این دی ان اس که گفتم رو بزنید، نت ایرانسل رو امتحان بکنید بدون قطعی، یعنی قطعی داره ایرانسل، یکم قطع وصلی داره. دو سه بار وارد بکنید، بزنید با ایرانسل. اگه دیدید جواب نداد، مثلا 3 4 بار زدید دیگه جواب نداد، با رایتل امتحان بکنید. دیگه رایتل 100% میارم، دارم با رایتل وارد میشم با این دی ان اس. ببینیم میره داخل، نمیره داخل. و یه چیزی هم که دقت کردم، لودینگش کمتر جی تی آنلاینه، یا مثلا حالا کمتر و بیشتر میتونی بگی، چون یکم این حالت لودینگش فرق داره. احساس میکنی سریعتر میگذره تا جی تی آنلاین. یا یه سری عکس اوکی میشه، بعد میره عکس بعدی، بعد صفحه که مشکی میشه این 90% کلا غیب میشه، بعد میپره داخل بازی هوی. نزدم جلو محله، چون من محله رو رفتم بعد دی سی شدم، اینترنتم یکم ضعیف بود. خب این اولین بارش ارور زد، بذار یه بار دیگه هم بزنم وارد بشیم دوباره. ها خب وارد بازی شدم. من چیزش هم نکردم، اونو یکم سرعتشو بردم بالاتر، چون لودینگش خیلی بیش از حد طول کشید. اینم چیز شد دیگه. الان من نه چون پیش مرحله زده بودم، الان میگه میت کلی دیویس ماموریت باید برید، حتما باید برید که براتون باز میشه. الان من فعلا نرفتم چون دی سی شده بودم. نکن اینم
این آیدیمه، این هم یه اسبیه بتون همون اول چیز میده. این هم تو محل هست نرفتمش هنوز. بعد یه چیز جالبم که داره، شما رو وسط نیوآسین اصلا اسپان میکنه از اون زندانه که بگم دیدید دیگه تو گیم پلی اینا. از این زندانه خوب هستید داخل زندانید، بعد شما رو میارن نیوآسین دیگه، تو نیوآسین کارتون شروع میکنید. حالا دیگه چیز کردم دیگه، اینا قطعاتش نکردم. بعد دیگه نگید اسکم و فلان و این دیگه. الان چیز شد، الان اینم اینطوری که میکنیم مثل خود آنلاینه، ببین میچرخه. بعد بذار مچ میکینگش هم بهتون نشون بدم. تا اینجا اومدیم مچ میکینگ هم بزنیم، ببینید جلو که میرید هم چیزی میاد، مربع داره، استارت مچ میکینگ، اگزیت داره، برید بیرون، یا مثلا شو اینفو رو بزنید مثلا فلانی میخواد اسب بدوزه بری کمکش بکنی. خب این مچ می حالا فکر کنم احتمالاً ارور بزنه یا کسی رو پیدا نکنه. الان میذارم فایندینگ پلیرز، بعد یور کورنت مچ میکینگ پلیرز چیز سایکل تراینگل، سایکل بزن تا کنسلش بکنی، یعنی دایره بزن کنسل بشه فلان بشه. حالا مچ میکینگ دیگه زیادی ویدیو طولانی نشه، دایره رو بزنم فعلا. خب این هم بود از ویدیو وارد شدن به ردد آنلاین با جدیدترین روش. اگه مشکلی چیزی داشتید حتما داخل کامنت رو بگید، سعی میکنم کمکتون بکنم رفعش بکنید. حتما امتحان بکنید. من خودم اولا داخل ویدیو دوبار امتحان کردم تا رفت داخل با اینترنت رایتر و این دی ان اسی که اول ویدیو بهتون گذاشتم، داخل کامنت ها میزنم پینش میکنم. و دیگه سلامتیتون. حتما با لایک و کامنتاتون بهم انرژی بدید، خیلی ممنون میشم. خیلی ممنون از اینکه این ویدیو رو تا آخر تماشا کردید. امیدوارم که مورد استفادهتون قرار بگیره، مورد استفادهتون قرار بگیره. خدا نگهدار.